اگه دوست داشتی ببینید دقیقاً چه اتفاقی افتاد، این چند دقیقه رو با ما بمون. سلام، ما دور از وطنا داریم برمیگردیم ایران. الان کجاییم؟ الان ساحل بیکوز استانبولیم. من طلایم. منم حبیبم. اینجا کانال طلا حبیبی نتفئوه. با ما نمیدونم الان که این ویدیو رو میبینیم پلیلیست کانادا رفته بالا یا نه، ولی این چون اگه نرفته باشه قرار این ویدیو زودتر بره بالا. بگم ما 27 روز کانادا بودیم. یه پلیلیست جامع و کامل از شرق و غرب کانادا داریم که روزای آخر خیلی روزای بدی بود، چون با خبر شروع جنگ در ایران بود و دیگه دل تو دل ما نبود. ما پرواز استانبول تا ایرانمون رو از دست دادیم با توجه به اینکه پرواز بلند نمیشه. یعنی الان در اصل ما باید ایران باشیم. 3 روز پیش الان تهران می بودیم. یعنی رسیدی که طلعه گفت، یعنی ما از بهشت میریم ایران. متاسفانه ایران هم بهشته ها از نظر من، حالا فارغ از مشکلاتش، ولی یه جوری اگه اصلا نبود که بر نمیگشتیم. نمیدونم. یعنی من همیشه شروع ویدیوها رو سعی میکردیم انقدر با هیجان و انرژی. من الان چند روزه حالا استانبولیم، حالا همون 2-3 روز آخر کانادا رو هم که کلا مثلا دیگه دستم به ویدیو نمیرفت. روز آخرم اگه ویدیو رو کامل دیده باشیم متوجه شدید دیگه. یعنی ما بعد از ظهر وسط عشق و حال ما اعلام کردن که آره آقا جنگ شده. یعنی اصلا دیگه کلا دستم به هیچ ویدیویی نرفت. الانم انقدر حال جفتمون خراب بود این 2 روزی که الان استانبولیم، حتی ما از خونه نیومدیم بیرون. گفتیم حالا یه سر بیایم بیرون، یه چیزی بخوریم، یه گشتی بزنیم. و الانم یه طلعه گفتیم خب، یعنی پیشنهاد طلعه گفتیم خب بذار یه ویدیو بگیریم این مسیر رو به شما توضیح بدیم که چه خبر بوده قبل از اینکه دوباره شروع بکنیم توضیحات روز و این سفر رو بشنویم. من راجع به کانالمونم بگم. کانال ما اصولا الان ما سعی کردیم که ولاگ هایی رو تهیه بکنیم از تجربی که خب تو سفرهامون داریم. به اضافه من یه سری پلیلیست دارم که موضوعات آموزشی رو اونجا توش میذارم که اگه دوست داشتین میتونین توش ببینید. حالا من دیگه راجع به کانال و وضعیت معرفی خودمون کفایت امره، ولی بد نیست که شما این روند و فضای این چند روزه رو که ما داریم تجربه میکنیم که دیگه صحبت ها رو کوتاه میکنم که طلعه به شما توضیح بده. خودم هر جایی لازم شد وارد صحبت میشم. این تجربه به نظر من تجربه بسیار بدی بود، ولی به هر حال احساس کردیم که شاید راجبش ویدیو ساخته نشه. آدما میان اگه خدای نکرده الله خدا کنه که جنگ نباشه که کسی همچین تجربه رو بکنه، ولی به هر حال اگه شما یه زمانی پروازی رو از دست دادین، مشکلی پیش اومد، حداقل بدونیم که آقا اگر کسی رسید استانبول چی کارا باید بکنه، چه اتفاقاتی برای ما افتاد. با این جو و شرایط شما آشنا بشید. خب اول جا داره از همه کسایی که کمک کردن، یعنی دارن کمک میکنن و کمک کردن ما برسیم ایران، تشکر کنم. یکی از دوستان خب خونه‌شو در اختیار ما قرار داد، در حالی که اصلا خودش چینه، اصلا آقای امیری گل، امیر امیری و الهجون ترکیه نیستن. ما رفتیم خونه اونا، مهمونه ناخونده بدون حضور صاحبخونه. عرضم به حضور شما اینکه این 3-4 روزو چون تو استانبول میخواستیم با پرواز بریم بان، با توجه به وضعیت کمر من نشینیم تو اتوبوس مثلا 72 ساعت 48 ساعت فکر کنم 72 ساعته نشینیم تو اتوبوس، چون اصلا واقعا شرایطش برای من امکان پذیر نبود. اولین بلیتی که تازه 2 سره، یعنی بدون با توقف تو آنکارا پیدا کردیم، با توقف 6 ساعته تو آنکارا پیدا کردیم، مال فردا شبه. من بین صحبت طلعه عددا رو هم بگم که شما بدونین. یعنی من این صحبت رو نمیخوام بکنم چون راجع به ملیتی، راجع به قومی باید بگم، ولی متاسفانه من با این که الان داشتم به طلعه میگفتم نمیدونم این بار 6م 7م 5م چندمین باری که ما به استانبول میایم، انقدر من همیشه از اومدن استانبول حالم خوبه که خدا میدونه برخلاف این بار. ولی یه چیزی که هست اینه که ترکا هم اونجایی که بتونن تیغشون ببره میبرن دیگه. ما بلیت ماهانمون یعنی از استانبول مستقیم با 30 کیلو بار به تهران شده بود نفری
16 میلیون تومان. الان بلیت استانبول به وان که ماکسیموم بچه‌هایی که خب مثلا همین الهی جون و امیر جون که اینجا زندگی میکنن میگن هست 3 میلیون تومان. اینجا جا داره رضامون هم یه تشکر بکنیم دیگه، نه؟ رضا اصلا جای خود داره. بچه من رضا رو هم بگم بعد جمله‌مو ادامه بدم. رضا داداش بزرگی منه که مقیم انگلیسه. یه حال بزرگ داد راجع به اون کارت بانکی که من تو ویدیو قبلی توضیح داده بودم و تقریبا منیجه یا تمام سفرمون این دفعه از ماشین و بلیت و هتل و یعنی هر جایی که ما تونستیم بریم و تونستیم بگردیم کار دست نقاشه، کار دست رضا بوده. دستش در نکنه وقت بی وقت صبح شب سر کار تو خونه همه کارهای ما رو انداخته، هنوزم داره راه میندازه. بلیت و رضا برای ما تازه گشت یه بلیت ارزون پیدا کرد، تازه جا نمیداد. ما مجبور شدیم 3-4 روز هم استانبول بمونیم. این بلیت که باید باشه 3 میلیون تومان پول ما خریدیمش 500 و فکر میکنم 37 پوند، چون رضا انگلیسه داره پرداخت میکنه به پوند باید پرداخت میکنه. اینجوری بهتون بگم، یعنی متاسفانه عزیزان ترکم حتی تو شرایطی که الان شرایط جنگه دیگه، واقعا خب ما شرایط مملکتمون شرایط عادی که نیست، یعنی حق انصاف رو رعایت نمیکنن، چون میدونه که الان همه آدمایی که تو استانبولن وقتی میخوان برگردن برن ایران مسلما میرن یکی از مرزها. خب رایج ترین مرزی که ما میتونیم بیایم مرز رازیه، حالا مرز بازرگان هم شما میتونید برگردید، ولی مرز رازیه، اونم از طریق خوی و تبریزه. تا جایی که میتونن دارن زشته، نمیدونم حالا این اسمو چی بگم، هم سعی کردم با علم و اشاره نشون بهتون بدم که یعنی چیکار میکنن. یه سری جالبتر هم بگم که ما الان تو این چند روز داریم هی سعی میکنیم ماشین بگیریم که بتونیم از وان حالا بریم شمال، چون نمیخوایم برسیم خونه بریم تهران. دیروز طلعه یه شماره پیدا کرد یکی از همین شرکتایی که اینجا خدمات ماشین اینا میده. فکر میکنی عددو چند گفت؟ یعنی خودش وقتی گفت من یه جوری تعجب کردم مجبور شد عذرخواهی کنه. داره میگه از لب مرز ماشین میاد شما رو، حالا من مثلا چانگان مانگان، من که اسمارم ماشینا رو نمیشناسم، چانگان میاد شما رو میبره. نگاه بس من فرق میکنه. عدد 65 میلیون تومان میگیره تازه با کلی ناز و کرشمه. یعنی مسیری که شما ماکسیموم فکر میکنم الان اتوبوسش رو پرسیدم 700 لیره، تازه 7000 لیر تا 8000 لیر اتوبوس میگیره از استانبول مستقیم تا میدون آزادی رو. این آقا داره از مرز میخواد بگیره 65 میلیون تومان، تازه اونم با کلی ناز. حالا شما بگو دیگه، من چون ادامه بدم اوج میگیرم دیگه، این اوج خوب نیست. آره در هر حال زحمتامون برای همه به اینجا تموم نشده. آقای دکتر دوست یکی از دوستای خوب ما هستن، محمد رضا. من به محمد رضا که دسترسی ندارم چون اون تهرانه، ولی گربه‌هاشو نگه داره. ولی آقای دکتر تونستم به ایشون، یعنی با کمال پررویی به ایشون یه پیام دادم چون تلفنشون رو داشتم و ایشون چون تلفنشون فکر میکنم واتساپشون رو خط ترکیه‌شونه، با اینکه تبریز تشریف دارن راحت‌تر از هر کسی میتونم پیام بگیرم. پیام من گرفتن دارن برای ما یه ماشین میگیرن که ما رو از تبریز یا از مرز، حالا هر جا که بتونن توافق کنن با این آقا، ببره یه جایی تو شمال، یعنی یا انزلی یا چالوس، به یه جایی ما رو برسونه که بگم بچه‌ها اونجا بیان دنبالمون. در نتیجه هنوز زحمت‌های ما تموم نشده. یادتون باشه اگه تو این شرایط هستین هرچی شماره تلفن، آدرس، کسایی رو میشناسین تو این مناطقی که تو مسیرتون هستن، شماره تلفن آدرساشون رو در بیارین، بهشون زنگ بزنید تا وقتی که تلفن دارین براشون پیام بذارین، بدونن ممکنه که شما توی مسیرین و بدونن که شما ممکنه به کمک احتیاج داشته باشین که اگه لازم بود بتونین آدرساشون رو بگیرین که بتونین برین دم خونه هاشون، چون ممکنه تلفن‌ها کار نکنه. در نهایت امر ما
فعلا در خارج از کشور یه راه سختی رو داریم، یعنی امیدوارم که راحت بگذره، ولی یه راه معلومی رو داریم بدون هیچ برنامه ریزی که میخوایم برگردیم کشورمون. امیدوارم تا من برگردم همه چی برای ایرانیای داخل از کشور بهتر شده باشه، این جنگ هم بگه ختم به خیر شده باشه و این روزا مثل خاطره بگذره. ولی میدونم که برای کسایی که عزیزاشون از دست دادن خاطره خیلی غم انگیزی خواهد بود. امیدوارم زودتر تموم نشه که به شمار این افراد اضافه نشه. این از بعضی وقتا میخوام آدم یه چیزی بگه که جمله تموم بشه ولی نمیشه بگه. نمیدونم، امیدوارم که شما زمانی که این ویدیو رو میبینین، یعنی هممون امیدواریم که همه چی در آرامش بوده باشه، یه جنگی وجود نداشته باشه، حداقل تو مملکت ما و هیچ جای دنیا. چون تجربه من حداقل ثابت کرده، چون ما تو 67 تموم شد جنگ. بله دیگه یه بار من خب 7 سالم بوده، ولی اینجا خیلی بزرگ نبودم، ولی متاسفانه یه بار جنگ رو اونجا تجربه کردم. چون جنگ اصولا برای هیچ جای خوب نیست، برای هیچ جای خوب نبوده، تو مملکت ما که دیگه بدتر. ولی سعی میکنم تا اونجایی که بتونم ادامه این مسیر رو تا جایی که دیگه دل و دماغی وجود داشته باشه و بشه ویدیو گرفت. چون میگم تو سفر کانادا اگر پلیلیست رو دیده باشین، من سعی کردم هر آن چیزی که جالب بوده، قشنگ بوده، ارزشمند بوده، تجربه خودمون بوده، از گرفتن ماشین و نمیدونم پرداختا و هزینه ها و دیدنی ها رو همه رو فیلم بکنم. ولی امیدوارم که تو مسیر برگشتم یه انگیزه حداقل اینقدر داشته باشیم که بتونم اون مسیر رو فیلم بگیرم. چون ما خب این مسیر رو بعید میدونم مثلا روش انتخابی ما یا هر کسی دیگه ای باشه که مثلا بخواد بیاد استانبول، بعد استانبول مثلا بره وان، از وان بخواد زمینی بیاد تا ایران. ما اولا من که خودش با ماشین اومده باشه و بخواد با ماشین برگرده، اون یه بحثی دست دیگه. ما خودمون قرار بود که شهریور امسال یه تور با ماشین در واقع دور ترکیه رو بزنیم، اگه میشه نه تمامشوها، یه طرفش طرف غرب ترکیه رو با ماشین بریم تا استانبول و بعد برگردیم. یعنی از غرب بریم، از مرکز از قونیه و کاپادوکیه برگردیم. ولی حالا چه پیش آید خدا دارد. چند تا چیز جالبی هم که من تو این مدت فهمیدم، حالا البته جالب که نه ولی حالا بعدم نیست بدونیم. ما دیشب متوجه شدیم که یه سری هتل توی استانبول اگر شما ایرانی باشی رایگان سرویس میدن. من یه سری تبلیغ دیدم که خودمون سعی کردیم رو موبایلمون وصل بکنیم ولی عملا نشد که اپلیکیشن آفلاین. آره آفلاینه، حالا میشه تماس گرفت. بازم امروز سعی میکنیم اگر شده باشه، سعی میکنم اونم ویدیو بکنم. اگه تونستیم نصبش کنیم یکیشو حتما ویدیو میکنیم و حتما سعی میکنیم اون ویدیو رو به صورت اختصاصی تو توی اینستاگرام و کانال یوتیوب و تلگرام نبریم بالا که اگه کسی احیانا دیدش بتونه استفاده کنه. ولی خودمون اول ترای میکنیم، اطلاعات بدون امتحان نشده نمیدیم بهتون. اگه امتحانشو پس داد اون اپلیکیشن رو حتما عنوان میکنیم و معرفی میکنیم. ولی امیدوارم که دیگه هیچ کسی نیاز، یعنی حداقل این ویدیو یه ویدیو درد و دلی بوده که شماهایی که دارین میبینید ویدیو زمانی باشه که خب با که دیگه نمیاد اتفاق افتاده و عملا زمانی ببینین این ویدیو رو که داستان جنگ خاطره شده. ما خودمون میدونیم که توی این مسیری که داریم میریم تنها نیستیم. چندین صد نفر ایرانی که تو آنتالیا بودن، کوشاداسی بودن، توی شهرهای دیگه ترکیه بودن که خواستن برگردن یا مجبور شدن برگردن یا خواستن که اصلا برگردن به خاطر اینکه اقوامشون، زندگیشون، کشورشون در حال و هر شرایطی باشه بعد برگشت به مبدأ. در واقع این چند روزه همینجوری رد شدن یا با شرایط بهتر یا بدتر از ما. ما برادر سیامک جونمون تازه امروز رسید تهران بعد از یک هفته. یعنی بچه‌ها روز شروع جنگ، روزی که در واقع اعلام جنگ شد و پروازا بسته شد، با کارت پرواز تو فرودگاه بار تحویل داده بودن، اصلا ازمیر بودن، با کارت پرواز تو فرودگاه بودن که هواپیما بلند نشده و
الان یه هفته گذشته از این ماجرا، اینا تازه امروز رسیدن با 2 تا بچه کوچیک. حالا چقدر دردسر کشیدن دیگه خدا داند. شما توی این کانال از این سبک ویدیو اصولا سعی می‌کنید دیگه نبینین، یعنی ان شاءالله واقعا به شکلی نباشه که مجبور شیم یه همچین ویدیو رو براتون بذاریم. تمام تمرکز و تلاشمون اینه که وقتی کسی ویدیو از کانال ما میبینه یا یه چیزی رو یاد گرفته باشه یا لذت برده باشه از زیبایی هایی که حداقل شاید تمایل داشته باشه بره یا دوست داشته یه سری اطلاعات کنه. به اون سبک، این سبک رو اصلا فراموش کنید. به اون سبک ویدیو علاقه‌مندید، کانال رو دنبال کنید، سابسکرایب کنید. این ویدیو رو میگم لایک کنید به جهت اینکه اگه کسی لازم داشته باشه ببینه. آره، چون وقتی شما ویدیو رو لایک میکنید، نه این واسه ویدیو خودم نمیگم یعنی خواهشم اینه که بچه‌ها اینو بدونید. از کلمه بچه‌ها یعنی دوستان، عزیزان، هر کسی که داره این ویدیو رو میبینه. لایک کردن ویدیو یعنی هر کسی که داره تو یوتیوب فعالیت میکنه وقتی درخواست لایک میکنه، لطفاً اگه از ویدیوش خوشتون اومد حتما لایک کنید، اصلا فارغ از ویدیو منه. چون داستان الگوریتم یعنی هوش مصنوعی که توی یوتیوب وجود داره، ویدیویی که لایک میشه یا کامنت مرتبط میگیره و این تعداد وقتی زیاد بشه اون رو به عنوان یک ویدیو و یک رفرنس میشناسه و به عنوان یک ویدیو خوب. حالا این میتونه ویدیو مثلا سرگرمی باشه ها، باز هم وقتی تعداد ریاکشنی که توش میگیره زیاده، یوتیوب ناخودآگاه میاد سرچ میکنن کمک میکنه و ویدیو رو نشون میده. راجع این ویدیو خیلی مهم نیست که چیکار میکنید، ولی ویدیوهای دیگه هم اگر دیدین و خوشتون اومد، چون میگم این ویدیو مهم بود که درد دل کرده باشیم، یعنی ما الان بعد از 2 روز انقدر حوصله پیدا کنیم که ذره با هم حرف بزنیم، چون واقعا 48 ساعت خیلی بدی رو گذروندیم، خیلی بد. ما ارتباطمون با ایران قطعه، همش استرس داریم، اینجا اخبار مزخرفه، اینو زدن اونو زدن، اینو چلان کردن، اینقدر کشته داده، حالمون بده. ولی قول میدیم که ویدیوهای بعدی حالتون رو خوب کنیم، یعنی برای حالتون، حال خوبتون لایک کنید. آره، البته الان کسایی هستن که تو ایران که شرایطشون از شرایط ما بدتره، ما میدونیم. اگه مال ما ذهنیه، اونا هم دلهره دارن، هم ترس دارن، هم ذهنشون خرابه، هم دسترسی به چیزی ندارن. امیدوارم کمبودی تو کشور ایجاد نشه، بچه‌ها دچار کمبود نشن. من خودم دوره جنگ رو گذروندم، همه ما تو این سن و سال گذروندیم، دوران خوبی نبوده. امیدوارم که برای بچه‌هامون تکرار نشه، به همین اندازه اکتفا کنن این دولت مردا و جمع کنن. آقا به امید آزادی برای همه ممالک، نه فقط کشور ما. صلح یه چیز دیگه از فرای از همه چیز. صلح باشه، سلامتی باشه. از اینجا اگر کسی من می‌بینه که عزیزی رو از دست داده، من از اعماق وجودم بهش تسلیت میگم. مسلماً اگر کسی مسلماً اتفاق افتاده، عدد 6-7 سالی رو من فردا معامله گذارش که عزیزانشون از دست دادن به هر شکل. هر یه نفر چند تا خانواده رو درگیر میکنه و چند تا خانواده عزادار میشن. بمانه و واقعا محکم باشیم، پشت هم در بیام. یه ویدیو رو دیروز می‌دیدم که بچه‌هایی بودن که مثلا سلبریتی ان، بازیگرن، اومدن درخواست میکنن که باید پشت هم در بیایم، باید تو این شرایط سخت به هم کمک بکنیم، پشت هم وایسیم، حمایت بکنیم. کسی بچه کوچیک داره، کسی بچه کوچیک داره، اولویت بذاریم براش، خرید دارو، خرید پوشاک، خرید غذا، یه ذره به همدیگه و به هم نوع خودمون فکر بکنیم. ما هممون ایرانیم و هممون همدیگه رو خیلی دوست داریم و افتخار میکنیم به این. انشالله ما یک شنبه صبح که وارد ایران شدیم یه ویدیو دیگه میگیریم و انشالله تا اون موقع همه چی تموم شده باشه. امید دیدار، بدرود.